تو حیران میشوی مادر، تو حیران میشوی مادر که من فرزندی تو هر سال یک بار 2 روزه مهمانی میبیایم. پس از سیر و سفر از شهرهای نامی و زیبا خریده بهر تو سوغا و پیشت جامدان را میکشایم. تو حیران میشوی اما در این دنیا به هر کس قسمت و نوبت هست. تو در یک گوشه خاموش کوهستان که غیر از تندر فصل بهاران نمی سازد خاموشی و را دیگر صدا ویران. فقط با پیرزن همسایه حسرت میکنی و بس. ولی من آدمی راهم و دوشنبان چو از کربچه آماده راهم. در او خاک وطن سوگندی پاکی و وفاداری، در اون نان و نصیبی برکشیده گرد و چنگی راه، در او راهی درازی که برد تا منزل یاره. در او هم سنگر و هم خرمنی پخته، در او هم احتمال مردن و هم هیکل جاوید، در او هم زندگی کوچی اسکر، در او هم قهرمانی نهان در دل امید، در او هم شیری تو، موی سپیدی تو، سرشکی تو که هر فرزند با آن سوی فردا پای میماند. در او هم صورت یاری که چشمش راه میبیند، ختم را چون سرودی توی حرفا حرف میداند. در او بانگی قطار و دست افشانی مادرها، در او پروازگاه مرغ سیمینبال کیهانگرد، در او هم کوزه خیام، هم ترکی که حافظ بوسه ها میکرد. بله من آدمی راهم، بله من آدمی راهم، بعد هستم جزدان در آن کشیده طرح شهر کادمان پیر بیشمارند، محل ساختمانش را جهنم خواهر دوزخ. در او هم طرح قصر و خانه و کاشانه ها بینی که صاحبهایشان در بطن مادر زندگی دارند. زمستان برف تازانو، ز چشمه کوزه بر سر آب می آری، ز روی برف لغژان خسته و ناتاب می آری. به زیر دیگدان آتش نهاده تو در هر شعله رقصان آن مرا بینی، مرا اندر حضور خویش پنداری. برای روی بامو پاک سازی برفهایش را، بیاداری جوانی و بینای بیبقایش را. جدا گشتم من از آن کوها چون معدنی خامه، کز آن سازند خنجر هم سپر هم گوشوار زر. مرا اکنون هوای دیگری کرده است دنیا گرد. دیگر من در فراز قله های زادگاه خود سبک بالانه روی سبزه ها بیغم نمی تازم. دیگر من در قطار بچه های همدیار خود گلی کوهی نمی چینم. دیگر چلیک نمی بازم. من از آن عالم زیبا برون افتادم و رفتم. من اکنون آدمی راهم، من اکنون آدمی راهم.
جهان خوردن نخواهم من، جهان دیدن بخواهم من، که تا خوانم به گوشی مردمانی خوشگلی دنیا، سرود را که میخواندی سر گهوارم شبها. ادای حق شیری توست هر یک لحظه عمرم، از آن سرگشتم مادر، از آن در جامدان شد خانمانم، که در هر گوشه دنیا تو را حمد و ثنا خوانم. جوانی تو را کابم، بزرگی تو را یابم. تو حیران میشوی مادر، تو حیران میشوی